السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم أمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون इसका आयत का तर्जुमा यह है आयत का است آن را بر شما نمی خواندم و او شما را بدان آگاه نمی ساخت، چرا که پیش از آن عمری را در میان شما سپری کردم. آیا نمی اندیشید؟ پس کیست ستمکارتر از آن کسی که بر خدا دروغ بندد یا آیات او را تکذیب کند؟ بیگمان مجرمان رستگار نمی شوند. سوره یونس آیه 17 و 18. ابعاد مختلف سیره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حال بیان است. امروز درباره خلق صداقت، راستی و راستکرداری ایشان سخن خواهیم گفت. در رویدادهای سیره ایشان عالی‌ترین نمونه‌های صداقت یافت می شود، چنان که حتی دشمنان نیز چاره جز اعتراف به بالاترین معیارهای راستگویی و صداقت آن حضرت ندارند. خداوند متعال همین معیار صداقت ایشان را در آیات قرآن کریم که تلاوت کردم بیان فرموده و از زبان ایشان این اعلام را صادر کرده است که با آنان بگو من هرگز تحت هیچ شرایطی دروغ نگفتم و هرگز دست از دامان راستی نکشیدم و شما خود بر این امر گواه هستید. پس آیا ممکن است بر خدای تعالی دروغ ببندم و دینی بیاورم که از جانب او نیست؟ چنین چیزی هرگز امکان پذیر نیست. همزمان ایشان به پیروان خویش نیز چنین توصیه فرمودند که اکنون که به پیروی از من در آمده اید و عهد اطاعت بسته اید، باید عالی‌ترین معیارهای صداقت را برقرار سازید. از این رو امروز همه ما نیازمندیم تا خویشتن را در این زمینه ارزیابی کنیم، زیرا همین معیارهای والای صداقت است که ضامن موفقیت ما در هر لحظه از زندگی بوده و راه‌های تبلیغ را نیز به روی ما می‌گشاید. حضرت مصلح موعود رضی‌الله ضمن بیان زندگانی پاک رسول اکرم در جای نوشته یا در خطبه فرمودند ما درباره پیامبر می‌بینیم که دشمنانشان نیز به صادق و امین بودن ایشان اعتراف کرده و هیچ اتهام بر ایشان وارد نساختند، بلکه سرسخت‌ترین دشمنان نیز بر پاکی و طهارت ایشان گواهی دادند.
چنان که ببینید در مکه مجلسی برپا شد تا تصمیم بگیرند هنگامی که مردم از بیرون به مکه می آیند و درباره محمد می پرسند چه پاسخی به آنان بدهند. گفتند همگی بر یک پاسخ واحد توافق کنید تا اختلافی پیش نیاید، زیرا از پیش بدنام شده ایم که یکی چیزی میگوید و دیگری چیز دیگری. بنابراین برای کسانی که به حج می آیند روی یک سخن واحد تصمیم بگیرید. در میان یکی از آنان پیشنهاد داد که بگوییم او به دروغگویی عادت دارد و هرچی میگوید دروغ است. با شنیدن این حرف شخصی به نام نضر بن حارث برخاست و گفت نباید چنین سخنی بگویید. اگر این را بگویید کسی نخواهد پذیرفت و مردم در پاسخ خواهند گفت که محمد دوران جوانیش را در میان شما سپری کرده و در آن زمان نیککردارترین، راستگوترین و امانتدارترین شما به شمار میرفت تا جایی که موهای شقیقه هایش سفید شد و آنگاه تعلیمی را آورد که اکنون آورده است، یعنی تعلیم اسلام. حال شما میگویید که او دروغگوست. به خدا سوگند با توجه به این پیشینه او نمیتواند دروغگو باشد. با این پاسخ آن شخص همگی به اشتباه خود پی بردند و به جای این اتهام به فکر بهانه دیگر و اتهام دیگر افتادند. چه سخن راستی بود که این شخص بیان کرد. اگر پیش از این هرگز دروغی را به رسول اکرم نسبت داده نبودند آیا کسی اتهام را میپذیرفت؟ اما وقتی تمام عمر ایشان را صادق خواندند چگونه ممکن است که ناگهان اتهام دروغگویی را باور کنند؟ به همین ترتیب هنگامی که هرقل امپراتور روم هراکلیوس فلیویوس هراکلیوس آگوستوس از ابو سفیان درباره رسول اکرم پرسید که آیا او تاکنون دروغ گفته است، وی پاسخ داد تا به امروز که نگفته است. ابو سفیان بعدها گفت کلمه تا به امروز را بدین منظور افزودم تا این شبهه را ایجاد کنم که شاید در آینده دروغ بگوید. همچنین روزی رسول اکرم بر فراز کوهی رفتند و مردم را فرا خواندند و گرد آمدند. فرمودند اگر به شما بگویم که در فلان دره لشکری جمع شده قصد حمله به شما را دارد آیا باور میکنید؟ گفتند آری باور میکنیم. با آنکه از نظر عقلی ممکن نبود چنین لشکر عظیمی بدون اطلاع مردم تا این حد نزدیک شده باشد. بنابراین آمادگی این مردم برای پذیرش سخنی از زبان ایشان که به ظاهر ناممکن به نظر می رسید نشان می دهد که آنان چنان به صداقت آن حضرت یقین داشتند که محال می دانستند ایشان دروغ بگوید یا فریبی در کار باشد. در همین رابطه در ادامه بیان می کنند که چه چیزی در آن حضرت بود که بر مخالفانش اثر می گذاشت. آنان در ابتدا تحت تاثیر قرآن کریم قرار نگرفتند. تعلیم قرآن نتوانست آنها را مجذوب کند تا عاملی برای عمل به آموزه ها یا بیعت با ایشان شود، بلکه این ناشی از تأثیر زندگی پیشین پیامبر بود. ایشان در میان آنان زیسته بودند و امانتداری، راستکرداری، همدردی با خلق و ایثار ایشان بود که بر آنان اثر می‌گذاشت. پیامبر پیش از ادعای رسالت مردم را از شرک باز نمی داشتند، زیرا فرمان الهی نازل نشده بود، اما خود نیز مشرک نبودند. این حسن رفتار ایشان بود که تأثیر می‌گذاشت و این تأثیر در درون جان مردم رسوخ می‌کرد. کیفیت نیکی ایشان واسطه آن حضرت بیگمان بر مردم اثر می‌گذاشت و آنها نمی‌توانستند در برابر آن چشم پوشی کنند. همانطور که پیشتر گفتم پیامبر بر فراز کوهی در مکه ایستادند و مردم را فرا خواندند و به ایشان گفتند اگر بگویم لشکر اینجا پشت این کوه است آیا باور می‌کنید؟ با آنکه این امر غیر ممکن بود اما مردم گفتند آری باور می‌کنیم، زیرا می‌دانستند که پیامبر هرگز سخن نادرستی نگفتند. فلذا گفتند ما هرگز از تو دروغی نشنیده ایم و تو همواره امانتدار و راستگو بوده ای.
از این رو این سخن را نیز میپذیریم. در واکنش به این سخن فرمودند بسیار خوب، اگر چنین است پس من سخن راست دیگری به شما میگویم و آن حقیقت این است که خدا یگانه است و شرک پدیده پلیدی است. خدا یگانه را بپرستید و شرک را رها کنید وگرنه عذاب بر شما نازل خواهد شد. این سخن در آن لحظه بر آنان اثر نکرد. آنچه پیش از این بر آنان اثر گذاشته بود شیوه زندگی، نحوه عمل، صداقت، راستکرداری و نیکی ایشان بود. اما هنگامی که این ادعا مطرح شد تأثیر نبخشید و آن را انکار کردند. بنابراین اصل مسئله این است که اسوه و عمل انسان باید به گونه‌ای باشد که بتواند دیگران را تحت تأثیر قرار دهد. هنگامی چنین باشد خداوند متعال در مقطعی چنان اسبابی فراهم می‌سازد که راه‌های تبلیغ گشوده شده و همان مخالفان سرسخت با آغوش اسلام در آمده اسلام حقیقی را می‌شناسند. حضرت مسیح موعود می‌فرمایند خدا پیامبر آخر زمان را با انواع و اقسام تاییدات پیروز و مظفر گردانید. هرچند در آغاز همانند حضرت موسی و عیسی داغ هجرت نصیب ایشان نیز گردید، اما همان هجرت مقدمات فتح و یاری را در دل خود نهفته داشت. پس ای دوستان یقین بدانید که انسان متقی هرگز تباه نمی گردد. هنگامی که دو گروه با یکدیگر دشمنی می‌ورزند و خصومت به اوج میرسانند، آن گروهی که در پیشگاه خدا متقی و پرهیزگار است کمک و یاری آسمانی برایش نازل می شود و بدین گونه با تصمیمی آسمانی منازعات مذهبی فیصله می یابند. ببینید پیامبرمان محمد چگونه در اوج ضعف در مکه ظهور کردند و در آن روزگار ابوجهل و دیگر کفار چه شکوه و عظمتی داشتند و صدها هزار نفر دشمن جان آن حضرت شده بودند. و چه چیزی بود که در نهایت پیامبر را فتح و پیروزی بخشید؟ یقین بدانید که همین راستکرداری، پاک باطنی و صداقت بود که این موفقیت ها را رقم زد. سپس می‌فرمایند الله جل شأنه پیامبر را مخاطب قرار داده و می‌فرماید و انک لعلی خلق عظیم، سوره قلم آیه 5، یعنی تو بر خلق بزرگی استوار هستی. بنابراین بر همین تفسیر معنایش این است که تمام انواع اخلاق از جمله سخاوت، شجاعت، عدالت، رحم، احسان، صدق، بردباری و غیره در تو گرد آمده است. خلاصان که هر اندازه از فضایل که در وجود انسان یافت می شود همچون ادب، حیا، دیانت، مروت، غیرت، استقامت، عفت، زهد، اعتدال، مواسات یعنی همدردی و همچنین شجاعت، سخاوت، عفو، صبر، احسان، صدق، وفا و غیره. اگر این حالات طبیعی با مشورت عقل و تدبیر در جایگاه و موقعیت مناسب خود بروز یابند مجموع آنها اخلاق نامیده می شود. بنابراین اخلاق تنها نیست که با کسی با خوشرویی برخورد کنیم یا سلام دهیم، بلکه مطابق اسوه آن حضرت تمام نیکی ها و تجلی آنها در تعامل با مردم همان اخلاق والایی است که باید با آن توجه کرد. آن حضرت برای گسترش صداقت در جهان مبعوث شده بودند. از این رو در مناسبت‌های گوناگون مؤمنان را نیز به پایداری بر راستی توصیه می‌فرمودند. چنانکه در روایت آمده است که حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله بیان می‌کنند رسول اکرم فرمودند بر شما راستگویی واجب است، زیرا راستی به سوی نیکی رهنمون می شود و نیکی به بهشت هدایت می کند. شخصی که به واسه راست می گوید و در جستجوی راستی است در پیشگاه خداوند به عنوان صدیق ثبت می شود.
از دروغ بپرهیزید، زیرا دروغ به سوی بدکاری میکشاند و بدکاری به سوی آتش میبرد. آدمی که پیوسته دروغ میگوید و در پی دروغگویی است نزد خدا کذاب نوشته می شود و در هنگامی که کذاب نوشته شد راهی آتش می گردد. پس این جایگاهی بس ترسناک است. در روایت دیگری از حضرت عبدالله رضی الله که آن را به پیامبر اکرم منسوب می دارند آمده است که آن حضرت فرمودند بیگمان دروغ در هیچ حالی روا نیست، نه در جدیت نه در شوخی. برخی از مردم بهانه‌جویی کرد و میگویند ما شوخی کردیم که دروغ گفتیم. این کار حتی در قالب شوخی نیز جایز نیست. همچنین جایز نیست که کسی به فرزندش وعده بدهد و سپس آن را وفا نکند. یقینا راستی به سوی نیکی رهنمون میگردد و نیکی به بهشت میبرد. بیگمان دروغ به سوی بدی میکشاند و بدی به آتش یعنی جهنم منتهی میشود. درباره شخصی راستگو گفته میشود که او راست گفت و نیکی کرد و درباره دروغگو گفته میشود که او دروغ گفت و بدی کرد. علامه رازی در تفسیر آیه 119 سوره توبه که میفرماید یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و کونوا مع الصادقین، ای کسانی که ایمان آوردید تقوای الهی پیشه کنید و با راستگویان همراه شوید. میگوید شخصی نزد پیامبر آمد و عرض کرد ای رسول خدا، من کسی هستم که میخواهم از بدیهایم دست بکشم، اما شراب، زنا، سرقت و دروغ را بسیار دوست دارم و این عادات در من بسیار ریشه دار است. مردم میگویند که شما این کارها را حرام اعلام کردید، من اکنون میخواهم ایمان بیاورم، اما شما میگویید اینها حرام است، در حالی که در وجود من به شدت ریشه دارند و توان آن را ندارم که همه را یک جا ترک کنم. اگر تنها به یک چیز بسنده کنید و امری را به من نشان دهید تا آن را رها کنم، به شما ایمان خواهم آورد. آن حضرت فرمودند بسیار خوب، پس دروغ را ترک کن. آن مرد این عهد را پذیرفت و مسلمان شد. سپس هنگامی که از نزد پیامبر خارج شد به او شراب تعارف کردند. او با خود گفت اگر بنوشم و سپس رسول خدا از من بپرسد اگر دروغ بگویم مرتکب پیمان شکنی شدم، اگر راست بگویم بر من حد جاری خواهد شد. پس آن را راحت کرد. سپس زنا او پیشنهاد شد و دوباره همان افکار در ذهنش خطور کرد و آن را نیز ترک گفت و همین ترتیب سرقت را نیز کنار گذاشت. پس از آن نزد رسول اکرم آمد و عرض کرد آنچه کردید چقدر نیکو بود. وقتی مرا دروغ باز داشتید در به تمام گناهان دیگر به رویم بسته شد. بدین گونه او از هر بدی توبه کرد. درباره پذیرش اسلام حضرت ابوبکر صدیق رضی الله نوشتند که ام المؤمنین حضرت ام سلمه رضی الله بیان می‌کنند حضرت ابوبکر صدیق رضی الله دوست صمیمی و مخلص آن حضرت بودند. هنگامی که ایشان مبعوث شدند بزرگان قریش نزد حضرت ابوبکر آمدند و گفتند ای ابوبکر، این رفیق تو نعوذ بالله دیوانه شده است. حضرت ابوبکر پرسیدند مگر او را چه شده است؟ مردم پاسخ دادند او در مسجد الحرام مردم را به توحید یعنی خدا یگانه فرا می‌خواند و میگوید که پیامبر است. حضرت ابوبکر صدیق پرسیدند آیا این سخن را گفته است؟ گفتند آری و در مسجد الحرام این سخنان را به زبان می آورد. از این رو حضرت ابوبکر به سوی پیامبر اکرم رفتند و درب خانه را کوبیدند و ایشان را به بیرون فراخواندند. هنگامی که پیامبر در برابرشان ایستادند حضرت ابوبکر عرض کرد ای ابوالقاسم، این چه سخنانی است که درباره شما به من فرمودند؟ ای ابوبکر، چه چیزی درباره من شنیدی؟ حضرت ابوبکر عرض کرد به من خبر رسیده که شما به سوی توحید الهی دعوت میکنید و میگویید که فرستاده خدا هستید. آن حضرت فرمودند آری ای ابوبکر، بیگمان پروردگارم عزوجل مرا بشارت دهنده و بیم دهنده قرار داده، مرا دعای ابراهیم گردانید و به سوی تمام انسان ها مبعوث فرموده است.
حضرت ابوبکر به آن حضرت عرض کردند به خدا سوگند من هرگز ندیدم که شما دروغی بگویید و شما یقینا به سبب عظمت در امانتداری، صله رحم و کردار نیکتان سزاوارترین فرد برای نبوت هستید. دست خویش را دراز کنید تا با شما بیعت کنم. سپس رسول خدا دست خود را دراز کردند و حضرت ابوبکر با ایشان بیعت نموده تصدیقشان کردند و اقرار نمودند که آنچه آورده اید بر حق است. آری به خدا سوگند هنگامی که رسول اکرم حضرت ابوبکر را به اسلام فراخواندند ایشان هیچ گونه درنگ و تردیدی به خود راه ندادند. حضرت مسیح موعود در این باره می‌فرمایند هنگامی پیامبر اکرم ادعای نبوت فرمودند حضرت ابوبکر صدیق به شام رفته بودند. در مسیر بازگشت با شخصی روبرو شدند. از او جویای احوال مکه شدند و خواستند تازه‌ترین خبرها را بازگو کند. طبیعی است وقتی که انسانی از سفر باز می‌گردد و هموطنی را می‌بیند از او درباره دیار خود می‌پرسد. آن مرد گفت خبر تازه این است که دوست محمد ادعای پیامبری کرده است. ایشان به محض شنیدن این سخن فرمودند اگر او چنین ادعایی کرده است بیگمان راست میگوید. از این امر پیداست که حضرت ابوبکر تا چه اندازه با آن حضرت حسن ظن داشتند. ایشان حتی نیاز به دیدن معجزه احساس نکردند. حقیقت آن است که معجزه را کسی میطلبد که از شرایط بیخبر باشد و میان او و پیامبر بیگانگی وجود داشته باشد. او برای کسب اطمینان معجزه میخواهد، اما کسی که از اساس هیچ امکانی ندارد چه نیازی به معجزه دارد؟ باری حضرت ابوبکر در همان مسیر با شنیدن خبر ایمان آوردند و چون به مکه رسیدند به حضور پیامبر اکرم شرفیاب شده و پرسیدند آیا شما ادعای نبوت کردید؟ پیامبر فرمودند آری درست است. حضرت ابوبکر بیدرنگ عرض کردند شما گواه باشید که من نخستین تصدیق کننده شما هستم. سپس ایشان به جای دیگر این مفهوم را با چنین بیان مطرح می‌فرمایند که درک این حقیقت خود یک سعادت است. کسی که در روزهای نخست به حقانیت دست نیافت هیچ شایستگی و فضیلتی ندارد. کسی که در همان آغاز با شنیدن پیام بیعت کرده و آن را بپذیرد انسان شایسته است و در حقیقت فطرتی نیکبخت دارد. اما کسی که بهانه جویی و مجادله می کند هیچ شایستگی و ارزشی ندارد. هنگامی که خدا حقایق را آشکار می سازد آنگاه حتی سنگ و درخت نیز به سخن می آیند. یعنی زمانی که همه چیز روشن می شود و نشانه ها آشکار می گردند اگر کسی در آن هنگام بپذیرد هنر نکرده است. چرا در آن زمان همه کس و همه چیز حق را می پذیرد. کسی ارزشمندتر است که در همان محله اول و نخست بپذیرد. همان گونه که حضرت ابوبکر پذیرفتند. ایشان هیچ معجزه‌ای نطلبیدند و حتی پیش از آن که سخنی از دهان پیامبر بشنوند ایمان آوردند. یعنی حتی پیش از شنیدن مستقیم ادعا ایمان آوردند. نوشتند که حضرت ابوبکر برای تجارت رفته بودند. این تمام آن واقعی است که ایشان بیان فرمودند که در مسیر با شخصی روبرو شدند. از او اخبار تازه را پرسیدند. آن شخص گفت که دوستتان ادعای نبوت کرده است. حضرت ابوبکر صدیق با شنیدن سخن فرمودند که اگر او ادعای نبوت کرده است بیگمان راست میگوید. حضرت مسیح موعود میفرمایند اکنون نیک بنگرید که حضرت ابوبکر در آن لحظه هیچ نشانه معجزه‌ای نطلبیدند بلکه به محض شنیدن ایمان آوردند. ایشان این ادعا را مستقیما از زبان پیامبر نشنیدند بلکه از زبان شخص دیگر شنیدند و فوراً را پذیرفتند. این چه ایمان شگرفی است! تنها با شنیدن روایتی به نام پیامبر یقین کردند. با شنیدن نام پیامبر احتمال هیچ گونه دروغگویی را در آن راه ندادند. همچنین که شنیدند ایشان ادعای رسالت کردند با آن ایمان آوردند زیرا می‌دانستند که پیامبر هرگز دروغ نمیگویند. ببینید حضرت ابوبکر هیچ نشانه‌ای نخواستند. به همین دلیل بود که لقب ایشان صدیق گردید. وجودی سرشار از راستی. تنها با دیدن چهره ایشان دریافتند که دروغگو نیستند. بنابراین شناخت صادقان و پذیرش آنان کار دشوار نیست چرا که نشانه‌های آن
هویداست. حضرت خلیفة المسیح اول در جای در این باره می‌فرمایند من نمی‌توانم از گواهی و تایید حضرت خدیجه که در آغاز دعوای نبوت پیامبر آن را اظهار می‌کردند چشم‌پوشی کنم. هنگامی که حضرت ندای الهی را شنیدند و سپس متوجه شدند و دیدند که تمام دنیا با پیام ایشان مخالفت خواهند کرد، به همسرشان فرمودند ای خدیجه من بر جان خویش بیمناکم. ایشان در پاسخ عرض کردند شادمان باشید. پس به خدا سوگند خدا هرگز شما را خوار نخواهد کرد. حضرت خدیجه عرض کردند مردم هر چی میخواهند بگویند، شما شادمان باشید. اگر حقیقت چنین است خدا شما را خوار نخواهد کرد، زیرا شما همواره صله رحم به جا میآورید، راست میگویید، بار دردمندان را بر دوش میکشید، به تهیدستان میبخشید، مهمان نوازی میکنید و همواره در کارهای خیر یاری میرسانید. حضرت خلیفة المسیح اول میفرمایند تأمل کنید، بانوی 55 ساله، همشهری و هم قوم ایشان که 15 سال از ازدواجش با حضرت میگذرد چه گواهی شگرفی میدهد. گواهی حضرت خدیجه در آن زمان که آن حضرت اندوهگین و مضطرب بودند بسیار جای تأمل دارد. اگر این صفات عالی در ایشان وجود نداشت این سخنان حضرت خدیجه در آن لحظه هرگز مایه تسلی خاطر نمیشد. هنگامی که محاصره در شعب ابی طالب به سال سوم نزدیک میشد، پیامبر با دریافت علم از جانب خدا به عموی خیش ابو طالب اطلاع دادند که عهدنامه تحریم بنی هاشم که در خانه کعبه آویخته شده بود تمامی متنش به جز نام خدا توسط موریانه خورده شده است. هنگامی که ابو طالب چنان به سخن رسول الله یقین داشت که ابتدای موضوع را با برادران خود در میان گذاشت و گفت به خدا سوگند محمد تا به امروز هرگز به من دروغ نگفته. از این رو او به همراه آنان نزد سران قریش رفت و گفت برادرزاده‌ام به من چنین خبر داده است، او هرگز به من دروغ نگفته است که خدا موریانه را بر عهدنامه شما مسلط کرده و جز نام خدا تمام آن را خورده و از بین برده است. اگر برادرزاده‌ام راست گفته باشد شما باید از تصمیم تحریم خود دست بردارید و اگر دروغگو ثابت شود من او را به شما تحویل خواهم داد. آنگاه خواه او را بکشید و خواه زنده بگذارید. آنان گفتند بی تردید این سخن منصفانه است. سپس هنگامی که عهدنامه را بررسی کردند دقیقا همان گونه که بود که رسول الله فرموده بود. بدین ترتیب قریش در برابر قوم خود سرافکنده شدند. روزی قریش یکی از سران خود را به نام عتبه به عنوان نماینده شهر به پیشگاه پیامبر فرستاد. او گفت چرا خدای ما را ناسزا میگویید؟ پدران ما را گمراه میخوانید. شما هر خواسته داشته باشید ما برآورده میکنیم. حضرت با بردباری و سکوت به سخنان او گوش فرا دادند. هنگامی که او تمام سخنانش را بیان کرد پیامبر چند آیه از سوره فصلت را تلاوت فرمودند و چون به این آیه رسیدند که من شما را از عذابی همانند عذاب عاد و ثمود بیم میدهم، عتبه حرفشان را قطع کرد و گفت که دیگر بس است و از جا برخاست و نزد یارانش بازگشت. او نزد قریش رفت و گفت من میدانم هنگامی که محمد سخنی میگوید هرگز دروغ نمیگوید. من بیم آن دارم که مبادا آن عذاب بر شما نازل شود. گواهی ابو جهل نیز در این زمینه وجود دارد. حضرت علی به من فرمودند که ابو جهل به پیامبر گفت ما شما را تکذیب نمی کنیم بلکه آنچه را آورده اید دروغ میپنداریم، یعنی دین شما را تکذیب میکنیم. در روایت آمده است که اخنس ابن شریق در روز بدر با ابو جهل دیدار کرد. او گفت ای ابو جهل در اینجا غیر از من و تو کسی نیست که سخنان ما را بشنود. در راه محمد به من حقیقت را بگو، آیا او راستگوست یا دروغگو؟ ابو جهل پاسخ داد به خدا سوگند محمد یقینا راستگوست و محمد هرگز دروغ نگفته است. حضرت مسلم موعود در جایی در این باره می‌فرماید آیا دشمنان محمد
پیامبر خود را نشناختند که او را انکار میکنند؟ یعنی چقدر جای شگفتی است که آنان 40 سال محمد را دیدند و آنان اخلاق و عادت وی را مشاهده کردند و با مشاهدات عینی خود به این حقیقت اذعان داشتند که محمد انسانی بی‌نهایت راستگوست. اما هنگامی که این انسان راستگو فرمود که من از جانب خدا برای شما هدایت آوردم و برای هدایت شما مبعوث شدم و مخالفت با او برخواستند، اگر افرادی بیگانه چنین سخنی میگفتند میشد آنان را معذور دانست و این گونه پنداشت که چون آنها محمد را ندیدند این ادعا را به وی نسبت میدهند که بر خدا افترا بسته. اما چگونه اهالی مکه که تمام زندگی محمد در برابر دیدگانشان مانند کتابی گشوده بود ایشان را مفتری خواندند؟ چگونه ممکن بود محمد را دروغگو بخوانند در حالی که در عمق وجودشان باور داشتند که او راستگوست؟ ابو جهل که بسیار دشمن محمد بود و پیشتر نیز گواهی او بیان شد، در یک موقعیت همان گونه که حضرت مسلم موعود فرمودند گفت ما تو را دروغگو نمی‌خوانیم بلکه تعلیمی را که ارائه می‌دهی تکذیب می‌کنیم. گویی قلب انسانی معاند و سیاه دل همچون ابو جهل نیز حاضر نبود محمد را دروغگو بخواند. گویی هنگام نسبت دادن دروغ به ایشان وجدانش نیز او را سرزنش میکرد و قلبش به تپش میافتاد که چه عمل زشتی مرتکب میشوم. اما این بهانه را تراشید که من تعلیم محمد را تکذیب میکنم و خود ایشان را دروغگو نمیخوانم. این مصداق عذر بدتر از گناه است. اما به هر حال از این امر میتوان به میزان تأثیری پی برد که صداقت و راستگویی محمد در دل سرسخت‌ترین دشمنان نیز وجود داشت. امیة ابن خلف نیز یکی از دشمنان سرسخت پیامبر بود، اما در یک موقعیت از زبان او نیز این کلمات جاری شد که به خدا سوگند هنگامی که محمد سخن میگوید جز راست نمیگوید و دروغ بر زبان نمی آورد. میگویند جادوی واقعی آن است که خود را بر همگان تحمیل کند. این چه نفوذ و جذبه شگرفی از جانب محمد است که حتی دشمنان خیش را نیز وادار به اعتراف به صداقت و راستگویی خود فرمودند. حضرت عبدالله ابن سلام بیان فرمودند هنگامی که پیامبر به مدینه تشریف آوردند مردم شتابان به سوی ایشان شتافتند و ندا سر دادند که رسول الله آمدند، رسول الله آمدند، رسول الله آمدند. این جمله 3 بار تکرار شد. من نیز در میان مردم رفتم تا ایشان را ببینم. وقتی که به دقت به چهره ایشان نگریستم دریافتم که چهره ایشان چهره یک دروغگو نیست. نخستین سخنی که از ایشان شنیدم این بود که فرمودند ای مردم سلام کردن را رواج دهید، اطعام کنید، با خویشاوندان به نیکی رفتار کنید، در پاسی از شب که مردم در خوابند نماز بگذارید تا به سلامت وارد بهشت شوید. گواهی یهودیان مدینه نیز در این خصوص یافت می شود. میان مسلمانان و قبیله یهودی بنی قریظه پیمان همکاری دوجانبه برقرار بود. در جریان جنگ احزاب حیی بن اخطب سرکرده بنی نظیر نزد کعب بن اسد قرتی سرکرده بنی قریظه رفت و کوشید تا او را به نقض پیمان با مسلمانان و یاری رساندن به قریش ترغیب کند تا مسلمانان را با شکست مواجه سازند. در این موقعیت کعب بن اسد که سردار بنی قریظه و دشمن مسلمانان بود فریاد برآورد من با محمد پیمان بستم و هرگز این پیمان را نخواهم شکست و من از او جز وفاداری و صداقت چیزی ندیدم. در همین راستا در روایت آمده است که عبید ابن عمیر بیان می کند که شنید شخصی به حضرت ابن عمر گفت
آیا شما از رسول الله نشنیدید که میفرمودند من بیشک شوخی میکنم اما در آن نیز جز سخن راست نمیگویم؟ ایشان پاسخ دادند آری. بحث ابن حکیم از پدرش روایت میکند که او شنید که میفرمودند وای بر کسی که سخن میگوید و دروغ میبافد تا مردم را بخنداند و وای بر او، وای بر او. بنابراین پیامبر اکرم حتی از کوچکترین دروغ‌ها نیز به شدت برحذر داشتند و هشدار بزرگ دادند. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه روایت میکنند من هرچه از پیامبر اکرم میشنیدم مینوشتم زیرا میخواستم آن را به خاطر بسپارم. سپس قریش من را منع کردند و گفتند آیا هرچی میشنوی مینویسی؟ در حالی که رسول الله یک انسان هستند و گاه در حالت خشم سخن میگویند و گاه در حالت خوشنودی. از این رو من از نوشتن دست کشیدم. سپس این موضوع را با رسول الله در میان گذاشتم. ایشان با انگشت خود به دهان مبارکشان اشاره کردند و فرمودند تو بنویس. آری. ایشان با اشاره به دهان خود فرمودند سوگند با آن ذاتی که جانم در دست اوست از این دهان جز حق و راست چیزی خارج نمی شود. این دهان تنها حقیقت و راستی بیرون می آید. بنابراین بیشک بنویس. ایشان به ظرافت و دقت بسیاری درباره دروغ نصیحت می‌فرمودند، چنان که پیشتر نیز ذکر شد در روایت آمده است که حضرت عبدالله ابن عامر بیان فرمودند روزی مادرم مرا صدا زد و در هنگام رسول الله در خانه ما حضور داشتند. مادرم گفت بیا اینجا تا چیزی به تو بدهم. رسول الله به او فرمودند قصد داری چه چیزی به او بدهی؟ و عرض کرد که به او خرما میدهم. رسول الله فرمودند اگر چیزی به او نمیدادی یک دروغ در نامه اعمالت نوشته میشد. این همان دقت و ظرافت است. حضرت مسلم موعود می‌فرمایند مقام فردی رسول اکرم در ارتباط با راستگویی چنان والا بود که قومشان به ایشان لقب صدیق داده بودند. ایشان همواره به پیروان خود نیز سفارش می‌کردند که بر راستی استوار بمانند. مقام ایشان در اوج بود، اما به جماعت خویش نیز توصیه می‌فرمودند که بر راستی ثابت قدم باشند و می‌کوشیدند تا آنان را در چنان جایگاه رفیعی از راستگویی قرار دهند که از هر گونه شایبه دروغی پاک و مبرا باشند. ایشان پیوسته می‌فرمودند که این راستی است که انسان را به سوی نیکی راهنمون می‌سازد و نیکی است که او را به بهشت می‌رساند و جایگاه حقیقی راستی آن است که انسان همواره راست بگوید تا جایی که در پیشگاه خدا نیز به عنوان فردی راستگو شناخته شود. روزی فردی را به عنوان اسیر نزد پیامبر آوردند که مسبب قتل بسیاری از مسلمانان شده بود. حضرت عمر بر این باور بودند که این شخص واجب القتل است و پی در پی به چهره رسول الله می‌نگریستند تا در صورت اشاره ایشان او را به قتل برسانند. هنگامی که آن شخص از جا برخاست و رفت، حضرت عمر عرض کردند یا رسول الله این شخص واجب القتل بود؟ ایشان فرمودند اگر واجب القتل بود پس چرا او را نکشتی؟ و پاسخ داد یا رسول الله اگر شما با چشم اشاره ای میفرمودید من این کار را انجام میدادم. ایشان فرمودند پیامبر هرگز نیرنگ باز نیست. چگونه ممکن بود من با زبان با او سخنان محبت آمیز بگویم و با چشم اشاره به قتل اون کنم؟ چنین چیزی ممکن نیست. این همان فریبکاری است و از من هرگز چنین کاری سر نمیزند. بدین گونه در جایی که ایشان چنان معیارهای از صداقت و صراحت بر نهادند که حتی دشمنان نیز نتوانستند از اعتراف با آن خودداری کنند، در همان حال به پیروان خویش نیز توصیه فرمودند تا به عالی ترین معیارهای راستگویی دست یابند. بنابراین امروز وظیفه احمدی این است که خود را ارزیابی کند تا ببیند معیارهای صداقت او در چه سطحی است و ضعف‌هایمان را برطرف سازیم. خدا به ما توفیق انجام این مهم را عطا فرماید. پس از ادای نماز جنازه غیابی نیز اقامه خواهم کرد که متعلق به خانم شاهد احمد است. ایشان همسر جناب میرزا نسیم احمد بودند که در روزهای گذشته در سن 91 سالگی دار فانی را وداع گفت.
انا لله و انا الیه راجعون. مرحوم موسی بودند. ایشان نوه دختری حضرت مسیح موعود و فرزند حضرت نواب عبدالله خان و حضرت صاحبزادی امت الحفیظ بیگم بودند. ایشان 4 پسر داشتند. پسر ارشد ایشان نعمان نوشته است که هر کس نسبت به خود میگوید که ایشان او را بسیار دوست داشتند، رفتار بسیار نیکویی با مردم داشتند، سپس درباره وضعیت خانه میگویند ایشان همیشه آرزو داشتند که خانه پر از جمعیت باشد و اشتیاق فراوانی به مهمان نوازی داشتند. تا جایی که هستند میخوردند و میگفتند ای کاش توانایی داشتم تا خانه را بزرگتر کنم تا مهمانان همواره به خانه بیایند و اتاقهایی برای آنان فراهم باشد. همچنین پسر کوچکتر ایشان رضوان نوشته است که مادرش دارای فضایل بسیار بود. اکنون و در پی وفات ایشان پیام‌های از سوی افراد دارا و ندار و پیر و جوان میرسد که نشان میدهد چگونه محبت خود را نثار همگان میکردند و با آنان ارتباطی صمیمانه و شخصی برقرار میساختند. ایشان طبیعتی بی‌تعارف و محبت آمیز داشتند و در دل همه جای میگرفتند، به ویژه کسانی که به هر دلیل دچار گرفتاری یا مصیبتی بودند متوجه خواست ایشان قرار میگرفتند. ایشان همواره حامی افراد ضعیف بودند. فرزندش میگوید به ما فرزندان نیز همواره سفارش میکردند که همیشه یار و یاور ضعیفان باشید. اراده همت فوق‌العاده‌ای داشتند. ایشان این ویژگی را نیز من مشاهده کردم. ماشاءالله انسان بسیار با همت و با اراده بودند. خواهر ایشان خانم فوزیه شمیم که پیشتر رئیس سازمان نجله امالله لاهور بودند و شاید اکنون نیز باشند میگویند اگر بخواهم در چند کلمه ایشان را توصیف کنم باید بگویم که ایشان تجسم فداکاری، شکیبایی، همت و محبت بودند. عروس ایشان امت الوکیل میگوید که ویژگی مهمان نوازی در ایشان بسیار بارز بود. البته ایشان موضوع را تمامی فرزندان و همچنین دیگر افراد نیز برای من نوشتند و شیوه مهمان نوازی ایشان کاملا بدون تعارف و تشریفات بود. در آخر عمر زمین خوردند و اگر ایشان آسیب دید با اینکه ویلچرنشین بودند اما دوران بیماری را با نهایت شکیبایی و شکرگزاری سپری کردند و هرگز حتی کوچکترین شکوی بر زبان نیاوردند. عروسشان میگویند بیمار بسیار با همتی بودند و هرگز ما را به زحمت نانداختند. نوه پسر ایشان خدیجه نیز به همان موضوع مهمان نوازی اشاره کرده می‌نویسد بانوی بسیار با محبت و مهربان بودند و در این چند سال اخیر ماهی 2 یا 3 بار قرآن را ختم می‌کردند. بسیار با فقرا همدردی می‌کردند. به ما نیز نصیحت می‌کردند که برای نیازمندان دعا کنیم. خواهرزادهشان که در اینجا اقامت دارند خانم نهیه میگوید ایشان در هر شرایطی مثبت اندیش بودند، قدر هر لحظه زندگی را می‌دانستند و به خدمتکاران منزل من نیز بسیار توجه می‌کردند، گویی از اعضای خانواده خودشان هستند. به هر حال من نیز این موضوع را مشاهده کردم که عموماً همین امر نشانگر مثبت اندیشی است. ایشان همواره پرهیز می‌کردند که درباره کسی سخن منفی بگویند یا حرفی بزنند که موجب آزردگی خاطر دیگران شود. ایشان بسیار مراقب احساسات مردم بودند. او میگوید یک بار یکی از خدمتکارانشان به دلیل ازدواج قصد ترک خانه را داشت. ایشان درست به همان اندازه که افراد هنگام به بدرقه دخترشان برای رفتن به خانه بخت غمگین میشوند اندوهگین شدند. مردم در چنین مواقع میگویند که حالا خانه بی رونق خواهد شد. گاهی اوقات افراد نیکی‌های انجام میدهند که عموماً پنهان میماند، اما بعدها از زبان کسانی که مورد آن نیکی‌ها قرار گرفتن آشکار می‌شود. ایشان نیز از زمره همین افراد بودند. خداوند متعال با ایشان با مغفرت در رحمت رفتار فرمایند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر